این ویدیو درباره آنتونلا روکوزو، همسر مسی و ازدواجش با مسی هستش. آنتونلا روکوزو مدل آرژانتینی و همسر لیونل مسی متولد 26 فوریه 1988 در روزاریوی آرژانتین به دنیا آمد. او فارغ التحصیل رشته تغذیه و مربی یوگا و بوکسه. مسی و آنتونلا از دوران کودکی دوستی نزدیکی داشتند. اما با نقل مکان مسی به بارسلونا در 13 سالگی این زوج از هم دور شدند. بعد از گذشت 5 سال هنگامی که آنتونلا 18 سال داشت، دوست صمیمی خودش رو در تصادف از دست داد. مسی هم که نگران عشق دوران کودکیش بود، به آرژانتین برگشت تا به آنتونلا دلداری بده. از اینجا بود که دوستی نزدیک این دو نفر دوباره شروع شد. در سال 2009 این زوج رابطه‌شون رو علنی کردند و در سال 2017 طی مراسمی با شکوه و پرزرق و برق در شهر خودشون روزاریو با هم ازدواج کردند. این زوج مشهور 3 فرزند پسر به نام تییاگو، ماتئو و چیرو دارند. همسر مسی نه تنها یکی از معروفترین زنهای آمریکای جنوبیه، بلکه یه بشردوست و دارنده لیبل مد کودکان و دوستدار حیوانات هم هست. او همچنین دندانپزشک هم هست، اما برای اینکه کنار مسی باشه شغل خودش رو رها کرده. آنتونلا به عنوان همسر مسی اون رو در مسیر حرفه‌ای خودش همیشه حمایت کرده و خودش هم با درآمد بالایی که داره همراه مسی فعالیت‌های اجتماعی و خیریه‌ای زیادی انجام میده. زندگی عاشقانه این زوج همواره زبان زد است.